ای ایزد بلند مرتبه، آوایم را بشنو. تو نمایانگه آبهای پاک و درخشانی، ابرهای این سرزمین را پربار فرما. رضا ابراهیمی هم از کانال یوتیوب. دوستان گرامی، این کلیپ رو اختصاص دادم به دفینه قلعه ها. در قلعه ها ما چه کیسی داریم؟ چه چیز مشکوکی در قلعه ها میتونه باشه که اون کیس مشکوک میتونه به دفینه ربط داشته باشه؟ موارد بسیاری رو داریم. یکی از اونها دوستان گرامی حوض هست، چاه هست، برجک هست، تل یا تپه هست و پایین دستش قبرستان هست. به صورت مختصر بنده تک تک اینها رو خدمتتون عرض میکنم. در رابطه با حوض، معمولا درون قلعه ما یک حوضی داریم به صورت ساروجی و درون این حوض دوستان گرامی آب میریختند و حالا در برخی موارد ماهی پرورش میدادند. و اگر معمولا دوستان به محض اینکه وارد قلعه میشن حوضها رو سریعا میشکنن. ببینید هر حوضی بار و دفینه نداره. وقتی عرض میکنم کیس مشکوک، یعنی بایستی اون حوض بررسی بشه. آیا این حوض با ساروج ساخته شده؟ آیا منفذی داره؟ آیا درزی داره؟ آیا جایی هست که درون این حوض شی ارزشمندی جاساز شده باشه؟ پس همه اینها رو دقت بکنید. اگر حوض شما بار و دفینه‌ای داشته باشه، معمولا مجسمه حیوانات هست از جنس طلا و نقره. اما ما تل و تپه هم داریم در دفینه های قلعه ها. معمولا تل ها و تپه ها خیلی بلند نیستند. تپه ها و تل ها کوچیک هستند و اینها درون قلعه نیستند، بیرون قلعه هستند. و معمولا قلعه اگر در بالای کوه باشه، یک راهی، یک بیراهی هست به سمت یک دره، یعنی راه نیست. اون جایی که راه هست میرید اونها رو، اونو فاکتور بگیرید. یک بیراهی هست در شیب تند به سمت دره. در اونجا شما یک سنگ تختی رو در شیب تند خواهید داشت. در همون شیب تند شما یک تختگاهی رو دارید. در همون تختگاه یک سنگ بزرگی رو دارید که اون سنگ بزرگ میتونه درب همون چیزی باشه که شما به دنبالش هستید. اما اگر اون سنگ رو برداشتید، فکر نکنید نیم متر، یک متر، هفت متر شما به اون دفینه میرسید. حداقل دوستان گرامی بین 7 تا 20 متر شما بایستی پایین برید. چرا؟ چون قلعه بوده و اون قلعه سربازانی داشته، اون قلعه نیرویی داشته و توسط اون نیروها اونجا اون شی یا اشیاء ارزشمند اونجا مخفی شدن. لذا یک نفر نمیتونه کار یک لشکر یا یک گردان یا یک گرهان رو انجام بده. پس دفینه در تل و تپه قلعه تا 20 متری هم میتونه باشه. اما کیس بعدی دوستان گرامی برجک هست. اگه شما در ورودی قلعه دو تا برجک داشتید، ما بین این دو تا برجک یک سرباری میتونه باشه و برای پی بردن به اینکه بین اون دو تا برجک سرباری هست، نیاز به آگاهی، دانش و تجربه و لوازمی داره که بتونید مشخص بکنید که اون سرباری در کجا قرار داره. اما اگر
شما تعداد برجک هاتون فرد باشه. اگر تعداد برجک مثلا 3 تا باشه، اون دفینه در برجک سوم هست. اگر تعداد برجک 5 تا باشه، باز هم باید ببینید وسط بین 1 تا 5 کجا میفته و همونجا رو بررسی بکنید. خدمتون عرض بشه که در برجک ها معمولا اگر قلعه شما نظامی باشه، اتاقکی طراحی شده که در اون اتاقک خراج سیاه رو مخفی میکردن. خراج سیاه یعنی اون لشکر یا اون نیروی نظامی اون غنیمت هایی رو که از لشکری که شکست خورده بود میگرفتن، میآوردن در اونجا دپو میکردن و به این میگن خراج سیاه، یا میتونه گرفتن مالیات به زور باشه. یعنی مالیات رو به زور از افراد میگرفتن و درون اون اتاقک در قلعه های نظامی در اونجا نگهداری میکردن. اما کیس بعدی چاه هست. ما در قلعه ها دوستان گرامی چاه داریم، چاه های آیینی و اعتقادی داریم، اما زمانی چاه میتونه بار و دفینه داشته باشه که یک وجه مشخصه کاملا مشهود داشته باشه. اگر شما چاهی رو باز کردید و دیدید از اون چاه زنجیری آویزون هست، اون چاه مربوط به بار دفینه است. اما اگر اون زنجیر آویزون نباشه، اون میشه چاه آیینی و اعتقادی که طبق رسم، سنت، آیین، مذهب، رسوم میومدن اون چاه رو حفر میکردن. پس حواستون باشه چاهی مربوط به بار و دفینه است که از اون چاه یک زنجیری آویزون باشه و انتهای اون چاه یک تونلی میزدن که اون تونل منتهی میشد به یک اتاقک که درب اون اتاقک رو با یک سنگ گردی میبستند و درب اصلی چاه که در سطح زمین هست رو با ساروج میپوشاندن. لذا بهترین وسیله برای پیدا کردن چاه، دوستان گرامی، دازینگ هست. یعنی شما با دازین به راحتی آب خوردن میتونید اون حفره ها و اون اتاقک های قلعه رو پیدا بکنید و اگر ابعاد رو دازین در حد چاه میده، مطمئن باشید که اون زیر چاهی هست. درب چاه رو که با ساروج هست پوشوندن بردارید و زنجیر آویزون رو ببینید، متوجه میشید که این چاه آیینی و اعتقادی نیست و مربوط به بار و دفینه میشه. ممنونم از تک تک شما دوستان گرامی که نشستید پای صحبت‌های بنده. برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب یادتون نره. بهترین راه حمایت از ما دوستان گرامی همین لایک های شما هست که کانال ما بالا بیاد. دوستان دو آتیشه کانال یادشون باشه 5 تا 10 تا کامنت لاتین، حتی یک حرف لاتین باشه، برای ما ارسال بکنن تا هوش مصنوعی یوتیوب به نوعی تشخیص بده کانال ما رو و کانال ما رو به سایر دوستان دیگه معرفی بکنه تا کانال بالا بیاد و دوستان علاقمند بیشتری بتونن کانال ما رو ببینن و از مطالب آموزشی کوتاه بهره مند بشن. مثل همیشه، دعای همیشه، امضای خداپای تمام آرزوها و رویاهای شما خوبان، رضا ابراهیمی هستم، اهورای پاک ایران زمین، نگاهبان شما فرهیختگان. حق نگهدار.